امروز براتون یک سس بی‌نظیر دارم، سس مایونز پروبیوتیک. این سس همون مایونزیه که همه میشناسیم اما بدون تخم مرغ، یعنی یک سس کاملا وگان. پایه اصلیش هم آب نخود پخته یا همون آب نخود کنسروی هستش، همون چیزی که توی آشپزی وگان به جای زرده تخم مرغ استفاده میشه. جالبه بدونید این فقط یه روش خونگی نیست، در صنعت غذایی هم خیلی کاربرد داره، از بیسکویت، کیک گرفته تا موس‌ها و خود مایونزهای وگان. اما تفاوت کار من اینجاست، من میخوام یک سس سالم درست کنم بدون هیچ گونه مواد نگهدارنده. معمولاً مایونزهای خونگی مشکلشون اینجاست که زود خراب میشن چون هیچ چیزی برای موندگاری طولانی توشون نیست. ولی اینجا من از آب نخود تخمیری پروبیوتیک استفاده میکنم، چیزی که هم سالم ترش میکنه هم باعث میشه که این سس مدت طولانی تری بمونه و هر روز هم طعمش بهتر و عمیق‌تر بشه. بریم ببینیم که این سس چجوری درست میشه. برای این سس ما به کنسرو نخود احتیاج داریم. حالا کنسروی که من دارم خونگی توی شیشه درست شده، ولی شما میتونید از همون کنسرو نخودهای آماده سوپرمارکت استفاده کنید. نکته مهم اینه که آب نخود داخل این کنسرو ها پروتئین های محلول و نشاسته های ژلاتینی شده داره، همون ترکیبات مثل یک چسب طبیعی عمل میکنه و باعث میشه که مایونز سفت بشه و شکل بگیره. این نکته خیلی مهمه، از آب نخود تخمیری به جای آب نخود کنسروی نمیتونیم استفاده کنیم، چون در فرایند تخمیر pH پایین اومده، پروتئین شکسته شده، خاصیت امولسیفایر از بین رفته، یعنی قدرت چسبندگی رو دیگه نداره و سس مایونز نمیتونه خوب شکل بگیره، شل میشه. البته که من کمی از آب نخود برای اینکه اون خواص پروبیوتیک رو پیدا کنه و ماندگاری بالا رو پیدا کنه اضافه میکنم و حتی مقدار خیلی کم از خود نخود تخمیری هم استفاده میکنم. بافت و خیلی خوش‌طعم میکنه سس مایونز رو. اینجا شما میتونید از نمک معمولی استفاده کنید، اما من میخوام یک نمک خاص رو معرفی کنم که در آشپزی خیلی کاربردی و جالبه، مخصوصا برای کسانی که وگان هستن یا نمیخوان از زرده تخم مرغ تازه استفاده کنن. اسم این نمک کالا نمک هستش یا همون نمک سیاه هندی. کالا نمک یک نمک معدنیه که از هند و پاکستان به دست میاد. این نمک به خاطر ترکیبات گوگردی که داره عطر و طعمی درست میکنه که خیلی شبیه به زرده تخم مرغ پخته است. برای همین هم در سس‌های مثل مایونز یا بعضی از سالادها میتونه جای تخم مرغ رو بگیره، میشه ازش استفاده کرد حتی در مایونزهای وگان، غذاهای وگان. جالبه بدونید در طب آیووردا هم از این نمک استفاده میکنن و معتقدن که به گوارش کمک میکنه. البته که مثل هر نمک دیگه‌ای باید به اندازه مصرف بشه. حالا اگر بخوایم در مایونز اون طعم مخصوص زرده تخم مرغ رو داشته باشیم میتونیم از این نمک استفاده کنیم، یا اگر هم نمیخوایم طعم زرده تخم مرغ رو داشته باشیم که از نمک سفید استفاده میکنیم. هدف اینجا فقط معرفی این نمک بوده چون کمتر شناخته شده. من خودم در خیلی از سالادها استفاده میکنم، آموزش یک سالاد بی‌نظیرم براتون دارم. چون در این سس مایونز روغن حرارت نمیبینه، ما شانس رو داریم که از بهترین روغن‌ها استفاده کنیم، برخلاف مایونزهای کارخونه‌ای که معمولاً با روغن‌های ارزون و بی‌کیفیت درست میشه. ما میتونیم انتخاب کنیم که از چه روغن‌های سالم و با کیفیتی استفاده کنیم. بهتره بریم سراغ روغن‌هایی که تعادل خوبی از نظر اسیدهای چرب دارن. امگا 3 که همه دیگه میدونیم برای سلامت قلب و مغز فوق‌العاده است، در کنار یک تعادل با امگا 6 عالیه. همینطور امگا 9 که برای سیستم ایمنی و متابولیسم بدن خیلی مهمه. از روغن‌های خیلی خوب میتونم روغن سبوس برنج، روغن کانولا، روغن هسته انگور، روغن بادوم، روغن آووکادو
و بذر کتان، حتی کنجد رو بهتون معرفی کنم. فقط باید دقت کنیم، بعضی روغن ها مثل بذر کتان یا کنجد طعم خیلی قوی دارن و اگر زیاد استفاده بشن مزه سس رو کامل تحت تاثیر قرار میدن. همینطور من شخصا روغن آفتابگردون رو زیاد ترجیح نمیدم چون تعادل امگاهاش زیاد مناسب نیست. نکته مهم اینه که ما اینجا آزادی داریم، آزادی انتخاب داریم. میتونیم مایونزی درست کنیم که هم خوشمزه باشه هم با روغن‌های سالم تری درست شده باشه. من خودم معمولا در آشپزی، حالا فرق نمیکنه نه فقط در مایونز، در آشپزی سعی میکنم ترکیب روغن‌ها رو، یعنی در واقع با هم ترکیب میکنم و استفاده میکنم. اینطوری یه تعادل بین امگاها هم هست. حتی در برای سالاد به شکل سرد هم سعی میکنم با هم مخلوط کنم، مخصوصا روغن زیتون و روغن بذر کتان خیلی مناسبه برای استفاده سرد در سالادها. همونطور که دیدید من برای این کار از گوشت‌کوب برقی استفاده کردم. شما میتونید از هر نوع میکسر یا بلندر کوچیک هم استفاده کنید، ولی گوشت‌کوب برقی خیلی راحت تره چون همه مواد رو همونجا توی ظرف با هم مخلوط میکنید. بهتر ظرفتون استوانه‌ای باشه، مثل یک لیوان یا همین ظرفی که من استفاده میکنم، چون وقتی دیوارا صاف باشن همزن همه مواد رو یک دست میگیره و سریعتر سس میبنده. روش کار هم اینه که اول روغن رو بریزید، بعد بقیه مواد رو اضافه کنید و بعد گوشت‌کوب رو بذارید ته ظرف. وقتی شروع به هم زدن کردید میبینید که مایونز از پایین شروع میکنه به غلیظ شدن و بالا میاد. معمولا بین 1 تا 3 دقیقه طول میکشه، بسته به قدرت دستگاهتون هم داره. بعضی دستگاه ها سریعتر میبندن و بعضی ها یکم طولانی تر، ولی در کل زمان زیادی نمیبره. همونطور که خودتون هم دیدید من توی این سس مایونز نه خردل زدم، نه آب لیمو، نه سرکه، چون فقط همون مقدار کم آب نخود تخمیری و اون 1 قاشق نخود تخمیری چنان طعم پیچیده و خاصی به این سس میده که دیگه نیازی به هیچ کدوم از این مواد نیست. جالبیش هم اینه که بدونید این سس هر روز که توی یخچال میمونه به تخمیرش ادامه میده، یعنی نه تنها سالمتر میشه، حتی طعمش هر روز عمیق‌تر و خوشمزه‌تر از روز قبل میشه. این دقیقاً تفاوت یک مایونز پروبیوتیک تخمیری با مایونزهای معمولیه. من اندازه رو دقیق براتون توی قسمت توضیحات نوشتم، حتما دقت کنید چون فقط با رعایت همین اندازه هاست که مایونز درست قوام میگیره و به مشکل بر نمیخورید. یه نکته مهم هم اینه که نگران نباشید اگر همون لحظه اول فکر کردید باف یا طعمش هنوز جا نیفتاده. این مایونز وقتی داخل یخچال میمونه هم طعمش کاملتر میشه، هم بافتش خودش رو بهتر نشون میده. در واقع بعد از 1 روز تازه میفهمید که طعم واقعی و بافت اصلیش چقدر خوب در میاد. دوستان من همیشه سعی میکنم تخمیرهای خاص و بی‌نظیر رو بهتون آموزش بدم، چیزهایی که شاید هیچ جای دیگه به این شکل نبینید. شما هم اگر دوست دارید آموزش‌های بیشتری ببینید یک مقدار در لایک دادن دست و دلباز باشید. این لایک ها برای من فقط یک علامت نیست، واقعا انگیزه و نیرو میده که ادامه بدم و پروژه های جدیدتر و جذابتری رو براتون آماده کنم. پس اگر از این آموزش ها خوشتون اومد یادتون نره لایک کنید تا با هم بریم سراغ تجربه های بیشتر. تا بعد دوستان.